سلام دوستان، وقتتون بخیر. من مبیا هستم. به کانال افسانه‌های کهن پارسی خوش آمدید. در این قسمت می‌خوایم به دو داستان جذاب از کلیله و دمنه بپردازیم که امیدواریم مورد پسند شما واقع بشه. اگه درختی میتونست حرف بزنه چه رازی رو فاش میکرد؟ در این داستان شگفت‌انگیز خیانت یک شریک، نادانی شریک دیگر و شهادت یک درخت سرنوشتی را رقم میزند که حتی قاضی را هم متحیر میکند. داستانی واقعی؟ نه، اما آنقدر عمیق و عبرت آموز که انگار در زندگی روزمره تکرار میشود. پس با من همراه باش تا حکایتی را بشنوی که پایانش تلخی خیانت و شیرینی صداقت است. روزی دو شریک با یکدیگر همراه بودند. یکی دانای و هوشیار و دیگری ساده دل و ناآگاه. این دو با هم قصد سفر و تجارت کردند. در میان راه کیسه‌ای پر از سکه طلا یافتند. یکی گفت: در دنیا سودهای بی زحمت بسیار است. بیایید به همین بسنده کنیم و بازگردیم. چون به نزدیکی شهر رسیدند تصمیم گرفتند آن زر را میان خود قسمت کنند. مرد زیرک گفت: چه نیازی به تقسیم؟ به اندازه خرجمان برمی‌داریم و باقی را در جای امنی پنهان می‌کنیم. هر وقت نیاز بود با هم می‌آییم و به قدر حاجت برمی‌داریم. هر دو با این تصمیم موافقت کردند. مقدار لازم را برای خرج برداشتند و باقی را در پای درختی در جای امن پنهان ساختند. سپس به شهر رفتند. روز بعد آن شریک خود را دانای و خردمند می‌دانست پنهانی بیرون رفت و همه زر را از زیر درخت برداشت. روزها گذشت و شریک ساده دل از ماجرا بیخبر ماند. تا آنکه به زر نیاز پیدا کرد نزد شریک آمد و گفت: بیا برویم و از آن گنج چیزی برداریم که نیاز دارم. هر دو به سوی درخت رفتند اما گنجی نیافتند. مرد ساده دل شگفت زده شد و مرد زیرک ناگهان فریاد برآورد، او را به خیانت متهم کرد و دست در گریبانش انداخت که تو زر را برده‌ای. ساده دل سوگند خورد که از زر خبری ندارد اما سودی نکرد. کار به نزد قاضی کشید. زیرک مدعی شد و گفت: گواه من همان درختی است که زر را زیر آن پنهان کرده بودیم. او شهادت میداد که این شریکم زر را ربوده است. قاضی از این ادعا در شگفت ماند اما پذیرفت که فردا برای داوری به پای همان درخت رود تا از زبان درخت حکم صادر کند. مرد زیرک به خانه رفت و ماجرا را برای پدرش تعریف کرد. گفت: تمام این ماجرا به کمک تو بسته است. من به گواهی درخت دل بستم. امشب باید بروی در شکاف درخت پنهان شوی و فردا هنگامی که قاضی از درخت پرسید چنان که باید شهادت دهی. پیرمرد گفت: ای پسر، بسا حیله‌ای که وبال گردن حیله‌گر شود. مبادا مکر تو چون مکر آن قورباغه شود. پسر پرسید: مکر قورباغه چگونه بود؟ پیر گفت: روزی قورباغه‌ای در کنار ماری خانه داشت. هرگاه بچه‌ای میزایید مار آنها را میخورد. قورباغه از این رنج نزد دوستی رفت که خرچنگ بود. گفت: ای دوست، دشمنی نیرومند بر من چیره شده. نمیتوانم با او مقابله کنم، نه این مکان خوشمنظر و دلانگیز را ترک گویم. و چنین وصفی از آنجا گفت: صحنش آراسته چون زمرد و مینا، آبش همچون زمزم و کوثر، خاکش به رنگ کهربای و کافور، نسیم صبح آن دست نزده، باد پای بر آن نگذاشته. خرچنگ گفت: با دشمنی چیره جز با مکر نمیتوان پیروز شد. در نزدیکی مار سوراخ راسویی هست. چند ماهی بگیر و نزد آن سوراخ بینداز تا راسو یکی یکی بخورد. سپس به سوی مار می رود و او را نیز می خورد. قورباغه همین کار را کرد و مار کشته شد.
چند روز گذشت، راسو که عادت کرده بود دوباره آمد. چون ماهی نیافت به سوی قورباغه آمد و او و بچه هایش را یک جا بلعید. این حکایت را آوردم تا بدانی بسیاری از نیرنگ ها سرانجامی ناخوش دارند. پسر گفت ای پدر، قصه کوتاه کن، این کار اندکی رنج و بسی منفعت دارد. حرص مال و مهر فرزند پیر را به نادیده گرفتن دین و مروت کشاند، تانجا که این کار ناروا را پذیرفت. شبنگام به درخت رفت و در شکاف آن پنهان شد. فردا قاضی با جمعی از مردم به نزدیک درخت آمد و از آن در مورد زر پرسید. ناگاه صدایی از درخت برخاست: زر را آن ساده دل برده است. قاضی شگفت زده شد. دور درخت گشت و دریافت کسی در آن پنهان است. فرمان داد تا هیزم بسیار آوردند و گرد درخت ریختند و آتش افروختند. پیرمرد اندکی تاب آورد، اما چون آتش بالا گرفت و خطر جان رسید، فریاد برداشت و امان خواست. او را درخت بیرون آوردند و نزد قاضی آوردند. حقیقت را باز گفت. بدین ترتیب بیگناهی شریک ساده دل ثابت شد و خیانت پسر آشکار گردید. پیر جان باخت و به سوی آرامش ابدی شتافت و پسرش پس از آنکه به سزای کار خویش رسید و مجازات شد، پدر را بر دوش به خانه بازگرداند. شریک ساده دل نیز به پاس راستی و امانتش با خیال آسوده زر را گرفت و رفت. این حکایت را آوردم تا بدانی پایان مکر ناپسند نکبت است و فرجام خیانت رسوایی. اگه این داستان برای تو هم پر از پند و نکته بود، لایک و فراموش نکن، چون کمک میکنه داستانهای بیشتری به دستت برسه. تو اگه جای قاضی بودی چه میکردی؟ حتما نظرتو تو کامنت ها بنویس. من شخصا میخونمش. و اگه عاشق داستانهای کهن و پرمفهومی مثل این هستی، کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله رو هم بزن، چون این فقط آغاز ماجراست. حق یارتان.